توی روزای طوفانی و بارونی خیلی شدید یکی از تفریحاتمون این بود توی بچگی که بشینیم آسمون قرنبه رو نگاه کنیم. اول این برق میزد و این عکس رو انگار ازمون میگرفت، بعدش دیگه هی منتظر بودیم که اون حالا بعضی وقتا اینقدر شدید هم نبود، مثلا یه تمام. این فاصله ای که بین اینا میافتاد همیشه واسه خود من توی بچگی سوال بود، تا اینکه بعداً فهمیدم به خاطر اینه که سرعت نور خیلی بیشتر از سرعت صداست. سرعت نور از اول واسه بشر یه معمایی بوده. این چیه اصلا؟ یهویی میاد یا نه واقعا برای حرکت به زمان نیاز داره مثل بقیه چیزا؟ یه عده از یه زمانی شروع کردن به اندازه‌گیری هایی توی این زمینه که یواش یواش بعداً به یه سری نتایجی هم رسیدن. توی ادامه ویدیو بهتون میگم به چه نتایجی رسیدن. درود به همتون، ماچ به کلتون، به کوانتا ویژن خوش اومدین. امروز میخوایم راجع به سرعت نور حرف بزنیم. یکی از اولین چیزایی که باش مواجه شدیم سرسام‌آورترین و عجیب غریب ترین پدیده هایی که به عنوان انسان یکی از اولین چیزایی که باش مواجه شدیم همین نور بوده دیگه. خورشید نور بهمون تابونده، ماه نور بهمون تابونده، لامپ. هر کدوم از این لونه زنبورا یه عده جمع شدن زیر نور مصنوعی و محدود یه لامپ. ستاره ها. ما خودمون رو از کشف شب محروم میکنیم چون از تاریکی میترسیم. فانوس، مشعل، کبریت، هر چیزی که بگین و ما استفاده کردیم برای اینکه زندگیمون رو روشن کنیم دیگه. میخوام براتون یه قسمتی از کتاب تکامل فیزیک رو بخونم که انتشارات خوارزمی چاپش کرده. میگه در کتاب دو علم جدید گالیله گفتگوی میان استاد و شاگردانش درباره سرعت نور دیده میشود. یکی از شاگردان به اسم یکی از شاگردها به اسم ساگردو میگه سرعت نور از چه نوع است و چه اندازه باید باشد. اون یکی که اسمش سیمپلیچیوه یه تجربه روزانه نشان میدهد که انتشار نور فوری است، چه هنگامی که شلیک تفنگی رو از دور نگاه میکنیم جرقه آن بدون گذشت زمان به چشم ما میرسد، در صورتی که صدای آن پس از مدت قابل ملاحظه‌ای شنیده میشود. ساگردو دوباره میگه این تجربه نمیگوید که آیا نور بی‌وقفه منتشر میشود یا اینکه با وجود سرعت فوق‌العاده زیاد به زمان احتیاج دارد. در ادامهش به شرح روش آزمایش خودش میپردازه که اومده چیکار کرده. یکی از دوستاشو اجیر کرده، با هم شبانه رفتن توی بیابون، توی فاصله تقریبا 1-2 کیلومتری از هم یه جای خیلی تاریک وایسادن و یکی فانوس دستشون گرفتن که جلوی اینو با یه پارچه پوشوندن. با هم قرار گذاشتن که این پارچه رو که برداشت اون یکی بلافاصله تا دید اونم پارچه رو از روی فانوس برداره که اون یکی هم ببینه. رفت و برگشت این نوره رو اندازه بگیرن و تقسیم بر زمان کنن و سرعت نور رو به دست بیارن. خب این یه آزمایش خیلی اولیه‌ایه، سرعتی هم که به دست آوردن چندان دقیق نبوده. این آقای سالویاتی که توی کتاب گالیله مطرح شده خود گالیله بوده که این کارو کرده و خب با امکاناتی که اون موقع در اختیارش بوده خیلی هم نمیشه ایرادی به اندازه‌ای که به دست آورده گرفت. تو فاصله 1-2 چون تو فاصله 1-2 کیلومتری با عددی که الان ما از سرعت نور سراغ داریم باید زمانو میتونست در حد مثلا چند صد هزارم ثانیه اندازه بگیره. خب اون موقع نه کرونومتر داشتن نه حتی همین دیگه هیچی. ولی طراحی که گالیله برای اندازه‌گیری سرعت نور انجام داده بعداً توسط آدم‌های دیگه‌ای پیگیری شده. یه اخترشناسی به اسم رومر با استفاده از اندازه‌هایی که در اختیارش بوده از اجرام فضایی، قمرهایی که تا موقع شناخته شده بوده، زمان رسیدن نورشون به تلسکوپ خودش رو هم اندازه گیری میکنه و به یه سرعتی هم ایشون میرسه در مورد نور. اگه علم شگفت زدتون میکنه و اینجور ویدیوها و توضیحات ساده علمی رو دوست دارین لطفاً سابسکرایب رو بزنین، زنگوله بغلش رو هم فعال کنین که ویدیوهای بعدی رو هم در جریان قرار بگیرین. ضمناً با لایک های خودتون به من انرژی بدین و حتما نظر خودتون رو هر چیزی که هست برای من کامنت کنین تا بتونم در ادامه مسیر ازشون استفاده کنم. تقریباً 250 سال بعد از گالیله یه آقایی به اسم فیزو میاد یه همچین روشی رو به کار میبره، البته با یه نفر به جای 2
نفر توی فاصله خیلی دوری یه آینه قرار میده به جای اینکه بیاد رفیقشو بذاره اونجا و نور رو با اون منبعی که در اختیار داشته میتابونه به این آینه و با اندازه‌گیری زمان رفت و برگشت این پرتو یه سرعتی رو تقریبا اندازه میگیره. اما آخرین اندازه‌گیری بسیار دقیقی که در زمینه سرعت نور انجام شد توسط آقای مایکلسون بود که با یه روش بسیار جذابی سرعت نور رو با دقت خیلی بالایی اندازه گرفت و تقریبا اون رو برابر 186,000 مایل یا 300,000 کیلومتر بر ثانیه به دست آورد. به این شکل که از 2 بازوی عمود بر هم استفاده کرد و با قرار دادن چند تا آینه به صورت مایل توی این مسیر سرعت پرتوهای خورشید رو هم در راستای عمود و هم در راستای افقی اندازه گرفت. و البته چیز دیگه‌ای که آزمایش ایشون ثابت کرد خود نظریه نسبیت اینشتین بود، چون به این نتیجه رسید که سرعت نور علیرغم حرکت زمین در این راستا در جهت‌های افقی و عمودی با همدیگه کاملا برابره. حتما در ادامه ویدیوهای دیگری در مورد نور خواهیم داشت. پدیده‌های مختلفی مثل شکست نور یا نور به عنوان ذره یا موج که البته توی این ویدیو که مربوط به کوانتوم هست اونجا به صورت مفصل توضیحش دادم. همینطور پدیده‌هایی مثل اتساع زمان و انقباض فضا که تو سرعت‌های نزدیک به سرعت نور اتفاق می‌افتند و اونها رو هم توی این ویدیو با عنوان پارادوکس دوقلوها به طور کامل شرح دادم و بهش پرداختم که دیدنش خالی از لطف نیست. لطفاً با لایک ها و کامنت ها و سابسکرایب هاتون به من نیرو بدین تا در ادامه مسیر بتونم با شتاب بیشتری حرکت کنم.